نوبر الان یه تبلیغ قیمتش چقدر در میاد؟ یه چیزی واسه مثلا مبینا که باش کلاس زبانشو بره، زنگ میتونه بزنه ویدیویی واقعا مثلا کال داشته باشه. همین. سامسونگ از کجا میگی بگیرم؟ این چیزا هستن اسنپ چیچیک ها، اونا خوبه از اونا بگیرم. بعد الان یه چیزی من دیدم تو اینستاگرام میگفت که استوکا رو از چیز میارن، از کجا باید تشخیص بدم؟
قدیم میخوای